دوباره خوش آمدین ادامه برنامه صبح و زندگی از در بخش نبز سلامتی و همچنان پیش از اینکه این بخش آغاز بکنیم کمپاین واکسین های دوره اطفال تا یک سالگی به شمال پولیو و سایر واکسین های ضروری از سوی وزارت صحت در سر تا سر کشور آغاز گردیده است از فامیل هایی که اطفال یک سال دارن تقاضا می شود تا به کودکان خود در پنج مرحله واکسین داشت، البته واکسین های داده شده را انجام دهند فرزندان خود را از بیماری های مهلک و کشنده حفاظت کنیم در بخش نبض سلامتی جناب دکتر سید پرویز اقبال متخصص داخلی عمومی با ما هستند در رابطه با چاقی می خوایم داشته باشیم جناب دکتر صاحب سلام صحبتتون بخیر خوش آمدین به صبح زندگی احمدی صاحب علیکم السلام صبح شما بخیر سپاس از اینکه دعوت ما را پذیرفتید در افغانستان خب ماشاءالله خیلی از کس ها کم پرخور هستند یا غذایی که نوش جان میکنن اه، شاید اه، چاق کننده ما خواستیم موضوع در رابطه به می چاقی بگیریم که خود چاقی چی هست یک تعریف داشته باش. سلام بر تمام بیننده های تلویزیونی آریانا صبح زیبای شما و خیر چاقی میگه وقتی که وزن نرمال انسان از حد نرمال بیشترتر تر شود یا به عباره دیگه میگه وقتی که از و... وزن نرمال 20 فیصد اضافی شهمت در وجود ما شما تراکم نماید یا باز ی تعریف خاصن کې با نظر با باڈی ماس انډیکس یعنی وزن برقد ارزويبي میشئ اول شخص خوده وزن میکنه باز قد خوده اندازہ میکنه میګا وختي کې وزن انسان از 18.5 کیلوګرام پر متر مربع کمتر باشه این شخص انډر ویټ یا زیر وزن است ولی اک وزن نورمال باید بین 18 تو 24 الا 25 کیلوگرم پر متر مربع باشه اه. اگر وزن انسان از 25 کیلوگرم در متر مربع اضافه تر شد ایره ما و شما اضافه وزن میگیم اه. ولی اگر وزن انسان از 30 کیلوگرم پر متر مربع اضافه تر شد ای چاقی درجه یک است چون دکتر صاحب در رابطه با دلایل چاقی و اضافه وزن هم میخوایم بیشتر بدانیم که چی هست و چی عوامل دیگر داره میگه عمدهترین علت چاقی پرخوری و عدم تحرکت فزیکی است ولی میتانه که منشه جنتیکی هم داشته باشه ارسیت ده ی هم رول داره اگر والدین چاق باشه ممکن اولادهاین هم چاق باشه سیومین علت که بسیار مهم است خصوصا در خانمها میتانه که حمل یا بارداری هم سبب چاقی شوه و خانمهای که ادویههای ضد حمل استفاده میکنه اونها هم میتانه بازی ادویہ ها گر کسای کی برائے امراض روانی استفاده میکنه و نا هم میتوننه کی سببی چاقی شوا و در زمن بازی امراض اینڈوکرینولوجیستی بنامی کوشنگ سینڈروم کی اکثرن در اطفال او کلاونه بوجود مے و حتی فعالیت غدے تایرائیڈ یا درقی اگر کم شوه بنامی ہائپو تھائیرائیڈزم آنها هم میتوننه کی سببی چاقی شوا همچنان بازی امراض یا بازی عادت ها ستند کی مثلا ما شما از طرف شو زیات غذا میخوریم بله در رایج است دکتر بلی. اما غذای خوب با شب نگاه میکنیم مهمان رو با شب دعوت میکنیم اما غذای خوبم با شب زیاد نمیخورن مشکل ما این است که در فامیل میگه که از طرف روز مردای ما در کار مصروف هستند بین غذای خوب و چرب و پر انرژی را باید بخوریم وقتی که ما شما غذای بیش از حد خوردیم و بالای آنها استراحت نمودیم این است که مصارف صورت نمی ذخیره به وجود می و سبب چاقی شده میتونه. بعد چیکار بکنیم از طرف شب چی و غذا نوش بهترین رای حل این است که میگه شما در طرح زندگی خود تغییرات بیارین غذایتان باید ساده تر باشه سبزیجات باشه و خصوصا سبزیجات سبز باشه میواجات باید استفاده کنیم و در زمن میگه شما از غذاهایتان غذاهای چرب او کنین از طرف شب باز گشنگی خواب نمیبرد ولی چون عادت های ما شماستن از همین خاطر میگه شما در عداتتان تغییرات بیارین اگر د هغه عادت خو د تغیرات نه بیاریم و کومه کې زحمت تحمل نکونې وزن کم تر نميشه او ان هميست کې بدبختانه بازمه شما په با طرف امراض مزمن ميريم غذا اگر ساده شود سوبوک شود په نصف شي کم نان خوردم از سبزيجات او میوې جات استفاده کړيم و ميگه شما کوشش كنئ کې در 24 ساعت هداقل 4 ساعت غذا 4 لتر مياهات استفاده كنئ در زمين ميگه ورزش كنئ ورزش اس قدم زدن گرفته دویش از بايسکل رانيس اگر قصيمکاناتي ا سوې منګیا شانه را داشته باشم میګا هدیقل هر انسان باید روزانه از نیم ساعت گرفته تا یک ساعت چون نظر به درجه بندی و مم. نظر به وزن اضافه تر ارزش کنه واغذای تان میګا یک انسان کاهل تا 2000 کیلو کالری انرژي را رو روزانه ضرورت داره میګا یې را 500 کیلو کالری شکم کنین به این معنی اگر ما شما سه وقت غذا میخوریم میګا سبحانه ته بهترین بخور 4 تا نه را هم کم کو شو تا کې متانی رزالت انا کوم په رین ولی موشومه بدبختانه کارای موشومه سرچپه سن سبانه نه میخوریم و انمست کی ستریس تشويش او فشار هاي رواني همې ټانې کې سبب چاقي شوه نگیرتن سبانه بله نگیرتن سبانه اگر موشومه دوامدار چاق شویم امراض مزمن قلبي شکر دومي او سي في اي يا حملات دماغي کې په بل اخر فشار فرد ون بالا میرا ورغا در داخله مغز میکافون بل اخر سبب فلج میشن ا می خاطر میگا امراض کی اسباب چاقی به وجود اماده میتونه ممکن جگر چرب سنگهای کیسه صفرا و بل اخر باز سرطان ها سن کی عموما در خانمه مثلا سرطان های سیدیا سرطان های اونق رحم سرطان های اندومیتروم رحم و حتی خود رحم و سرطان های سیستم هضمی در مردها و زنها هم از سبب چاقی به وجود آمدن میتونه دقیق یعنی افرادی که چاق هستن باید زودتر مراجعه بکنن پیش دکتر مالج روش درمان چاقی چگونه هست جناب دکتر ج... روش ش... میگه اول باید چاقی تشخیص روه دکتر باید یک مکمل تاریخچه بگیره مریض باید تمام عادات با داکتر خود با دکتر خود بگویه ببینین ما شما بدبختان امی روزا بسیار زیاد انرژی های گازدار استفاده آه. میکنیم هم. که بسیار زیاد چاقستن. چاق هستن چاق میکنه آدم ها. انرژیش لارسن دوم هیڅ فعالیتای فزیکی ر نه داریم <تصفح> سیومین پوینټی کې بسیار مهم استن امی خود شرایط ناګوار محیطی ستریس موږ هرمنان ولا چرته مو جمع در دیګه ځای استه امی خود پرخوري میتوننه کې سبب <تصفح> چاغیش او آل چی کړه میتونیم میګه غذای تانه کم کنین سبزیجات میوې جاته بخورین چربې شیرینی نمکا जिंदगी توندور کنين او قدم بزنين ماياتي کافي بهد مو شومه بگیریم اگر احيانن تواستي نيمي مسائل او ورزش او چیزا وزن مو شومه کمتر نشود سټيپ دومي کې تواستو داکټر سبا چونچ ارزيبي ميشه ميګمريز به درزيبي شوه کې درجه 1 درجه 2 درجه 3 چا قدارا آیا به ورزش او پرهيز وزنش کنټرول ميشه اخر و ای ضروری نیست که ما شما آنا در ظرف یک ماه باید زیادتر وزن کم کنیم میگه شما کوشش کنید که در عادات خود تغییرات بارین آهسته آه هسته از یک کیلو گرفته تا دو کیلو در ماه اگر وزنه کمتر کنین قهرمان ملی ستی اگر بدبختانه وزن ما شوما در انهمی مدت کمتر نشد ادویاجات داریم ادویاجات باز میتانه که به مرور زمان وزن ماش کنترول کنه و در ضمن اگر احیانا وزن بیش از حد بود مریض شکر داشت فرط فشار خون داشت و زانو دردی داشت و نمیتانست که ای قدم به زنه وزنش کمتر شوه باز راههای جراهی هم وجود داره ک باید جراهی شوه شو حتی اضافی اهمیت هم دورتر میشه و یک میتود بسیار آسان است حتی میهلباش دوخته میشه احا. حتی تر در دا داخلي ميدهش як بالون منده ميشه كه ميدهش غرد ثا او احساسي پوري يا اگر کم غذا بخور احساس مكنه كه ما غذا كافي نه خورديم ميدهره برشان خورد ميسازي حتی بازارقات ميدهره گري ميته ولي اگر ما شما خود ويقاي بكونيم خود ويقاي كنيم ميگا وزن باختن آسان استه نگاه کردن ازن مو اهمتر استن اگر وزن ما شما بيشتر تر باشه وزن کم کو نم با مرور زمان ورزش او غذا و, و چیزا را باید دامه بدهیم و وزن خود در حد نورمال بیت کنټرول کنیم به طور مثال بعضی بیننده ها پرسون میکنند که ما چطور میفهمیم که ما چاق قسم اول خود وزن کنین باس قد احا. کسای کی 160 سانتی قد داره به وزن آنهاش است کیلو باشه که خصوصا خانمҳо <ها> مینه سنستان <متحدث> مردҳои کې مثلا 170 سم قد داره وزن یېنها باید 70 کیلوګرام باشه اگر از یې اضافه تر شود 80 کیلو شود بفهما کې یا اضافه وزن هستند <متحدث> د د زمن میگا کاسوي کې چاق بود مرد اگر از حد بشتر تر چاق شود شکل سیب با خود میگیره <متحدث> اگر خانم بیش از حد چاق شود شکل ناقه با خود میگیره و نقطه آخره کې باید ما ذکر کنم نکنه شما هميشه توسط انچی تایپ یا میژرمنت تایپ کمر اندازه کنین مرد که کمر آنها از چل اینچ انچ بالا رفت؟ بالا رفت چاق است خانم که سی و دو بالا رفت چاق استن از امی خاطر کوشش کنین که صحت سروت است و ما شما باید وزن خودا نرمال نگاه کنیم بله. تا که از بیشترین امراض جلو گیری نکات خوب را اشاره کنیم در رابطه با وزن من یک و سانتی قد دارم نوید کیلو وزن سی سنتام کمر از دې کمر ته ماشالله بهترين است ولې 10 كيلو زفواز نسي چه کار باید کړی يفراد نه په مها شاید کسې اول خو ستريس خود باید بپرانيم میګم خو ته تنظیم کړئ غذاي سوبانه را بخورئ کسایي کې میګم يک دفهي در 24 ساعت يک دفه غذا ميخوره ولې بشتر تر ميخوره و هم میتونئ چې سبب وکړي در زمين حرکتاتي فزیکی در غذاي تان تغيرات از مشروبات گازدار استفاده خوک تنظیم شد و یک ورزش نرمال در هفته سی دقیقه در روز اگر انجام بتیم و او یک دقیقه شد میگه میتونه که وزنتان بالاتر نره اگر میخوایی که وزنیت اضافه تر از دست بیتی میگه شما میتونین که تا یک ساعت روزانه برای شش روز ورزش کنی و این ورزش هم باید از متوسط تا شدیدتر باشه که انرژی اضافه را که گرفتی باید از دست نکات خوب را اشاره کردین سپاسگزار هستم از اینکه دعوت ما را پذیرفتین جناب دکتر سید پرویز اقبال متخصص داخل عمومی خوش باشین آرام باشین که ما هم بتونیم وقایع بکنیم جلوگیری بکنیم که دیگه بیشتر از این چاق نشیم ان شاء سری وقت است و الحمدلله فعلا هم نظر به قدت نظر به قامتت بهترین وزن و بهترین اندام الحمدلله داری سپاسگزار هستم شما هم ما خیلی اگندام مقبول دارین سپاس از شما عزیزا که بیننده صبح زندگی هستین بخش نبض سلامتی را هم دیدین شما کوشش بکنین که چاق نشین ورزش فراموش نکنین وقفه داریم در ادامه باز هم با شما هستیم